السلام علیکم دوستان. امروز من میخواهم برای شما درباره نرخ نوای چینیک پیاله را گفته پسودخواه را نشان دهم. این مغازه نصیب خانه، این مغازه در سامان بازار قرار دارد. کسی که پسند می آید در این چیزها مرحمت آماده خریداری کنید. باوری داریم که به شما پسند می آید، زیرا که بسیار چیزهای عجیبی خوشرو دارد. همین چینیک را ببینید. 70 سامانی گفته ایستاده است نرخ این را. طریقه های مایده و کلان، کلانش 50 سامانی، مایدش باشد 30 سامان 20 سامان هر خیل. مانند قوت قند گیرک را 95 سامانی گفته ایستاده است. این باشد 75 سامانی. این قند گیرک های مایده نرخ اینها هر خیل است. 30 سامان 50 سامان 70 سامان. به شکلش نگاه کرده. تریلکه های گوناگون از 30 سامان سر می شود تا 110 سامانه. اینا شد علایده. یک نباری این را 12 پیاله 12 تریلکه های گوناگون یک چاینک تشکیل می کند. نرخ این به 1000 سامانه می رود. این تریلکه ها از دیگر شما فرق می کند. من خیلی که در اینجا دیده استید. صفت این پیاله و تریلکه از دیگر شما فرق می کند. آنچه بلند 25 سامان گفته ایستاده است. یک دونه پیاله اما قند بانک 35 سامانی 45 سامانی 75 سامان گوناگون بوده است. اینا یک چاینک 75 سامان را تشکیل می کرده است. از دیگرش موافق می کند. این یک نباری این 1200 سامانی می رد. خب من به شما همطور نشان داده می گذارم. تریلکه ها 55 سامانی سر می شد. با یک چیز گفته گذارم، محصولات های خطای اینا پایین ننگه ها باشد. از دیگرش فرق می کند. یک دانه پیاله 35 سامانی تشکیل می کند. قند مونک 75 سامانی، یک تریلکه 55 سامانی را تشکیل می کرده است. یک چاینک باشد 65 سامانی را تشکیل می کند. با شما از یک نمودی قند مونک نشان می دهم. 35 سامانی گفته ایستاده است. اینه شکل این عجایب غرایب است. شما خواهید اگر این چیزها را عدل خریدار کردن ممکن. این تریلکه ها موما علایده نرخ این را گفته ایستادم. موما دیگر خیلی سال قیمت تر است. شما گفتن ممکن این خیلی قیمت است. خودتان میدانید دوستان چیزی قیمت در مدتی دراز صفت خود را گم نمی کنند. باز بعد از سخن مانید. چی گویم در سخن رامون زیبا کرده می استد. نرخ این عموما دیگر خیل یک دانه پیاله 35 سامان را تشکیل می کرده است. یک دانه چاینک 80 سامان، اما قد مونکا 85 سامان 110 سامان میرد. اما لگن توی دیده استید منه. اما تریلکه های گوناگون 120 سامان 140 سامان. یک نبار این خواه 1.5 سامان تشکیل می کند. این خواه عموما دیگر خیل یک دیگرش عموما وابسته نه. نرخ این خواه علاهیده. یک نبار این را گفته گذارم با شما 1300 سامان را تشکیل می کرده است. یک دانه پیاله 25 سامان را تشکیل می کند. اما تریلکه خواه را دیده استید. لگن تریلکه و همش کمپلک یک نبار اما 12 پیاله 1700 سامان را تشکیل می کرده است. 12 پیاله ده نرخ این خواه یک خیل قریب. دوستان این خواه را خودتان ویبر کنید چند تا باشد. کدام نمود تریلکه پیاله چینیک خودشان چات کرده به شما نبار کرده می انتخاب. دوستان از شما بخشش میپرسم برای اون که این نبار من چخیلی که این دیدسته پیپرش داشته است. برای اینکه همون سیویده دیدسته چخیلی که همون با کامera فراموده است. برای همون سال صفت خودش گم کرده است. لیکن نرخ این را پرسیم اگر نرخ این چینیک پیاله یک دانه پیاله 35 سامان را تشکیل می کرده است. شما ایران شده تا ممکن قیمت این خواه صفت این خواه خیلی خوب 2000 سامانی گفته ایستاده است. نباره این خواه را از گرش ما فرق می کند. اما 12 نباره این با 12 پیاله یک تا چینیک 4-5 تا تریلکه می دیخد. نرخ این خواه با کمتر ارزان می شود. همون قند مونک مرببانی همون قند مونک 45 سامان گفته ایستاده است. پیاله خوی کلان این هم 45 سامانی. پایین رنگ خواه از دیگرش کمتر فرق می کند. 2200 سامانی بوده است یک نبار این. اما قند پانک 75 سامانی 250 سامانی میرد. تو من این تریلکه خواه را دیده استید. تریلکه خواه همون شکل داد 110 سامان
150 سامان 140 سامان بوده است. با پایین نگاه کنیم حاضر. اینجا خودش چینده موندگی، نبار کرده موندگی. نرخ این را 800 سامان گفته ایستاده است. من همون طریقه چینک پیاله با وزنش هست. من این زرده دیدی است 400 سامان گفته ایستاده است. این هم نباری نقص 400 سامان. این باشد 1000 سامان. از دیگرش کمتر فرق دارد. دوستان این خوب خاطر نشوید کمتر ارزان می شود. من در اینجا دیده است دوستان ترماس ها ایستاده است. نرخ این خورا 350 سامان گفته. با شکل این خواهید ورده خیلی واقعی سوپر کلاس. با نرخش موافق ده 3 لیتر بود است. با پای می فرویم بر روی مون قدمانک این نباری این 800 سامانی بود است. 12 800 سامان نرخ این. صفت این خواه خیلی خوب، رنگی این خواه خیلی زیباست. من در اینجا خودتون دیده استید. با این ورده خیمگر 900 سامانی بود است. دوستان این چیزی بوده که خودتون میدانید. اوه باز میبینیم میپرسیم نرخ این رو انچه قیمت بوده که سینم. این نشان دیخم 800 سامانی. نرخ پاییننگی باشد 1200 سامان رو تشکیل میکرده است. اینجا نه علاقه ده برای قدمانک ایستاده است. 1100 سامانی بود است این خواه. دانه فروخته نمی شود این خواه، فقط کامپلیت. 1100 سامانی بالانگی خواه و پاییننگی خواه باشد. این خواه علایده حاضر پشما نشان داده میگذارم یک بار. سانی نرخش میبینیم از دیگرش کمتر فرق میکند. من شکلیم بیت بردگید 1200 سامان 1100 سامانی بود است این خواه. یک دانه این 1200 سامان نه، این خواه کامپلیت 10 تایم 12 تایم همش 1200 سامان رو تشکیل میکرده است. اینجا باز چاینک پیاله ایستاده است. باز پاییننگی خواه عدیل فروخته میشده است. یک دوتا نمودش آزی اینه میبینیم. اول این رو نشان میدیخم با شما. خب 1300 سامان تشکیل میکرده است این کامپلیت. اینم من طریقه چاینک پیاله آبشی کامپلیت 1700 سامان رو تشکیل میکرده است. نرخ این خواه ارزان میشود دوستان. البته من این چاینک پیاله بیتی برده خیلی پیاله خواه این خواه بیتی برده خیلی از دیگرش ما فرق میکنن. عجایب غرایب. خب نرخ این 1400 سامانی بوده است دوستان. در این مغازه همش مسئله خواه خطای جا گیره. من این نبار چاینک پیاله بینید 800 سامانی فرستاده است. این خواه برای قندمانک 310 سامانی فرستاده است. نرخ این خواه با ارزان می شود. صفت این خواه با گپ نیست. آشی سوپر. من خودتان دیدیسته خیلی که در اینجا ایستاده خیلی زیبا است. همه این خواه یخل 310 سامانی رو تشکیل می کرده است. این خواه عدیل نه علاقیده فروخته میشه. هر یک تاش 310 سامانی. من خیلی ساختگی اینو خیلی زیبا است. 250 سامان 310 سامانی بود است این جنگ خواه همش. خب اینایی بینیم چی؟ این خواهیم 320 سامان 310 سامان همین خیلی بود است. با کمتر ارزان می شود نرخ این خواه 310 سامانی این خواهیم. اینا باشد منه 350 سامانی. باز اینجا در نبار کارت خواه ایستاده است. کارت خواه گوناگون همه نمودی کارت خواه و فکری من. خب 75 سامان گفته ایستاده است. خب نبار این رو 200 سامان گفته ایستاده است. همون ویلکه لاشکه همش هست. این هم 200 سامانه. فقط رنگ در رنگ فرق میکند. خلاص رنگین زرد است.
این هم 200 سامانی. مایده کلان لاشکه همش هست. این باشد 250 سامانی میده است. نرخ این خوب کمتر ارزان می شود. همان نموده لاشکه ویلکه هست.